ناموسن ببین چی پیدا کردم. کل تلگرامو گرفتن این دو نفر، میا پلیز و مدگل. شنیدین که فیلماشون در اومده دیگه؟ مدگل که همه میگن جنده است، میا پلیز هم که تازگی ها فیلماش در اومده. اگه شما هم تا حالا مثل من ویدیوهاشو ندیده بودین، توی این ویدیو میخوایم به دو نفرشون هم ریاکت بریم. حدوداً 10 تا 11 تا فیلم رو هم از این دو نفر پخش شده، مدگل و میا پلیز. توی این ویدیو میخوایم به دوتاشم که هرچی فیلم ازشون پخش شده ریاکت بریم دیگه آخر خطن. وقتی یکی فیلمش در میاد بیرون دیگه، یعنی هیچی برای از دست دادن نداره دیگه. آب که از سر گذشت چه یک وجب چه صد وجب دیگه. حالا هی فیلم‌ها میاد بیرون. البته بچه‌ها اینم بهتون بگم، من تایید یا تکذیب نمی‌کنم که این فیلم‌ها واقعی باشه یا نه، چون تازگی‌ها هوش مصنوعی اومده بیرون و دیگه تو این ویدیو می‌خوایم واقعی بودن و غیر واقعیشو دیگه با هم تشخیص بدیم دیگه. ریاکت بریم ببینیم که کدوم واقعیه کدوم الکیه، بالاخره ببینیم که داستان چجوری است. فقط قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، اگه در ادامه ویدیو خوشتون اومد چنل ما رو لایک کنید، چنل ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و داخل قسمت کامنت ها نظرات خودتون رو بهمون بگین. به نظر شما این ویدیو واقعیت داره یا نه؟ قراره که به تمام فیلم سوپرهای بازیگرا، بلاگرا، یوتیوبرها که تازه پخش شده ازشون و همشون هم ایرانی هن تا یه چند تا ویدیوی ریاکت بریم. اگه میخواین اون ویدیوها رو هم ببینید که دیگه چنل رو ساب داشته باشین که قراره بدیم بیرون. خب از مدگل شروع میکنیم. مدگل خدای یوتیوب ترسناک به زبان فارسی. مدگل خیلی پرحاشیه است. این دختر یعنی دهن خودش رو سرویس کرده انقدر که تو حاشیه گیر کرده. یه روز بالاخره امیر پیکور میاد میگه چه میدونم مدگل جنده است، یه روز مثلا کامنتاش پر میشه، یه روز چه میدونم خودش میاد میگه، یه روز به فیلم سوپر خودش ریاکت میره. اصلا واقعا نمیدونم این بشر دنبال چیه. یعنی من بعد این همه مدت نفهمیدم آقا این مدگل از زندگی چی میخواد. اصلا میگه زندگی مزخرفی برای خودش گرفته جلو. تو اینستا میاد میرقصه، داوسمش میره، چه میدونم کتاب معرفی میکنه. تو یوتیوب میاد محتوای ترسناک ارائه میده. تو استوریاش فوش میده، میگه به من چه میدونم هیت میدن، فوش میدن، کامنت های هیت و من اصلا اهمیت نمیدم. بابا خب فیلمات در اومده. خب از مدگل 3-4 تا فیلم در اومده که بریم یکی یکی ببینیم کدومش واقعیه کدوم الکیه. خب اولیو با هم باز میکنیم. میبینید که یه دختر با موهای شرابی، چشاک دقیقاً شبیه خودشه، دقیقاً مو نمیزنه. حالا دیگه با بدنش کار نداریم، ما از روی چهره قضاوت میکنیم. موهاش که رنگ خودش نیست، رنگ موهای خودش نیست، یعنی اونی که تو اینستا و یوتیوبه اون نیست، اون رنگ مویی که الان داریم میبینیم نیست. ولی به چشا که دقت میکنیم حالت چشا دقیقاً شبیه خودشه. یعنی من الان دارم میبینم دقیقاً اینا مو نمیزنن با هم. دیدین کره ها رو چجوری تشخیص میدن مردم؟ کره و چینی ها دقیقاً شبیه همه. میدونین برای چی؟ چون چشاشون شبیه همه. معمولا بهشون میگن چشم بادومی و اینا. به کره و چینی ها میگن چشم بادومی. یعنی شما از 100 متری همین کره رو ببینی میفهمی که آقا این آدم کره‌ایه، این آدم چینیه. الانم من رو چشای نگاه میکنم میگم آقا این چشم مال خودشه، چشم مال خودشه. ولی این حالت ابرو نه، این حالت ابروها رو قبول ندارم، چون عکسایی که از خودش داخل پیجش هست این حالت ابروها یکم تیزتره، یعنی ابروها یکم صافتره و یه جورایی انگار تتو شده توش و کلن یه جورایی سیخ دیگه، صاف، یه خط صافه. ولی اینی که تو این فیلم هست یکم حالا ابروها حالت داره و یه جورایی حالا مثل رنگین کمون میگین چی میگین آقا یکم خمه. و این برای من باورش سخته که برای یه فیلم هم رنگ موهاشو عوض کنه هم ابروهاش اینجوری مثلا به هم بریزه، ولی فرم پیشونی چه میدونم لبا کلا فرم دماغ و اینا دیگه خودشه. فقط تنها چیزی که اینجا چی میگن مطابقت نداره فقط ابروهاست و این رنگ مو، که رنگ مو رو میشه عوض کرد ولی ابرو رو بعید میدونم دیگه. حالا این میشه 2-3 دیگه، 2-3. 2 تاش واقعیت نداره ولی بقیهش یکیه.
الان ابروها و موها واقعیت نداره، ولی حالت چشا، رنگ لب، چه میدونم فرم بینی، پیشونی 4-2 میشه، نه 3-2. 4 تاش شباهت داره، 2 تاش فرق میکنه. پس حالا دیگه انتخاب با شماست. 4 تاش داره میگه آقا این خود مدگله، 2 تاش میگه نه این ویدیو فیکه. میریم سراغ ویدیو دوم. این ویدیویی که دارید میبینید، البته این عکسی که دارید میبینید، این یک اسکرین شات از ویدیوی اصلیه که پخش شده داخل تلگرام. ما وقتی یکم دقت میکنیم میبینیم که فقط اینجا فرم چیه، این چشا فقط یکیه، شباهت داره، یکم هم ابروها. تو قبلیه گفتم که ابروها شبیه نیست، ولی این اصلا کپ خودشه. ابروها چشا یکیه. اینجا 2 تا امتیاز میگیره. 2 تا امتیاز میگه که آقا این خود مدگله، ولی البته رنگ موهاش هم هست، رنگ موهاش هم یکیه، شباهت داره. 3 تا امتیاز میگیره چون شباهت داره و فرم پیشونی، دماغ، لب، کلن حالت صورتش میگه که این ویدیو فیکه. اینجا 4-3 میشه، چون وقتی دقت میکنیم میبینیم که توی این عکسه، این فیلمی که پخش شده، پیشونی کوتاه‌تره، ولی پیشونی خود مدگل دارید میبینید دیگه، کنار هم گذاشتیم که شما مقایسه کنید. پیشونی خود مدگل یکم بلندتره و اینجا لبا هم یکم همخونی نداره، چون لبای مدگل یکم کوچیک‌تره و این خانومی که توی این فیلم بازی کرده لباش تا بناگوش بازه، انقدر درازه، ولی فرم بینیش هم فرق میکنه. 4-3 میشه دیگه. فرم صورتش هم کلا متفاوته. 4 تا امتیاز میگیره برای اینکه این مدگل نیست، تفاوت داره، فرق میکنه. 4 امتیاز و 3 تا امتیاز میگه که این خودشه، چشما، ابرو و رنگ مو. 3 امتیاز میگه که این خود مدگله، 4 تا میگه که نه این ویدیو فیکه. و حالا میریم سراغ فیلم بعدی. اینجا این فیلمی که پخش شده و عکسی که ما ازش گرفتیم داره داد میزنه که این خود مدگله، ولی یکم که دقت میکنیم متوجه میشیم که رنگ موها فرق میکنه. بچه بهتون بگم رنگ مو رو توی یه لحظه میشه عوض کنی، یعنی اصلا چیز زیاد حالا پیچیده ای نیست، راحت تو نیم ساعت 1 ساعت میشه رنگ مو رو عوض کرد. ولی به نظرتون برای یه فیلم ارزشش رو داره یا نه؟ من که میگم آره، چون بالاخره اخلاق خانوما با مردا فرق میکنه دیگه. مثلا ما با بیجامه میریم بیرون، خانوما دیگه حتما باید یه تیپ خفنی بزنن دیگه. شاید حالا برای یه فیلمی قبول کرده که رنگ موهاشو عوض کنه، که اینجا این رنگ موه شباهتی نداره و یه جور تفاوته، فرق میکنه. پس یه امتیاز منفی میگیره. برای چی؟ برای اینکه این ویدیو فیکه. یه امتیاز منفی میگیره برای فیک بودنش. ولی فرم صورت خود مدگل داره اصلا فریاد میزنه، جیغ میزنه، میگه من خود مدگلم. یه امتیاز مثبت هم میگیره برای اینکه این ویدیو واقعیه. فرم لب، فرم دماغ، همون بینی شما، کلن حالا هیکل کلن خود مدگله. هیکل و دماغ و لب و اینا میشه 3 تا، با 2 تای اولی میشه 5 امتیاز. 5 امتیاز برای اینکه این خود مدگله. 5 امتیاز مثبت و 1 امتیاز منفی. منفی یعنی این مدگل نیست، فرق میکنه، این ویدیو فیکه. و 5 امتیاز میگه که این خود مدگله، این فیلم هایی که پخش شده برای خود مدگله دیگه. حالا تصمیم با خود شماست. عکس‌ها رو هم کنار هم گذاشتیم که شما دیگه مقایسه کنید دیگه. ولی من میگم این ویدیو خیلی شباهت داره، ولی تایید نمی‌کنم که واقعی باشه ها، میگم خیلی شباهت داره. شما یه سرچ کوچیک تو تلگرام بکنید، کلاً چند تا کانال هست که فقط به اسم مدگل ثبت شده. حالا مدگل و افراد دیگه یا خود مدگل،
اونجا میتونید فیلم ها رو کامل باز کنید ببینید، خودتون دیگه قضاوت کنید. ولی ما اینجا عکس‌ها رو گذاشتیم که دیگه خلاصه فیلم هم باشه دیگه. اگه شما قصدتون قضاوت کردنه دیگه تو این ویدیو با هم ریاکت رفتیم، قضاوت هم داریم میکنیم دیگه. شما تو کامنت ها بهم بگید که به نظرتون از این 4-5 تا فیلم کدومش واقعیت داره، کدومش حقیقته. تو قسمت کامنت ها برام بنویسید که ببینیم آیا به نظر شما و بقیه کسایی که کامنت میذارن این فیلم ها چقدر نزدیک به واقعیته، یعنی کدومشو با هوش مصنوعی ساختن و کدومش واقعیت داره. به جز رنگ موها بقیه چیزا دیگه خودشه، حالا فاصله دور یا نزدیک دیگه ما اونا رو زیاد حالا صلوحه کارمون قرار ندادیم، ولی بقیه چیزا خودشه دیگه. بازم تصمیم گیرنده خود شما. تو قسمت کامنت ها برام بنویسین از این 4-5 تا فیلمی که بررسی کردیم به نظرتون چند تاش واقعی بوده، چند تاش فیک بوده. دمتون گرم دیگه، صحبتی نیست. قراره که هر روز یه ویدیو بسازیم، ریاکت بریم به فیلم سوپرایی که پخش شده از بازیگرا، هنرمندا، یوتیوبرها و ببینیم که اون فیلمایی که پخش شده کدومش واقعیت داره، چقدر حقیقت داره، کدوماش فیکه و با هوش مصنوعی ساخته شده. این ویدیو اینجا تموم میشه، ولی ویدیو بعدی میخوایم بپردازیم به بانو میا پلیس و فردا منتشرش میکنیم. اگه میخواید که ویدیو فردا جا نمونید همین الان چنل ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و دیگه نظرات خودتون رو تو قسمت کامنت ها بهم بگید. دیگه صحبتی نیست، تا ویدیو فردا فعلا.